مردم عزیز، سلام و درود بر شما. شناسنامه اماس، آیا شما دقت کردین؟ از کجا آمده؟ حماس. حماس در گفتمان سیاسی خاورمیانه در واقع فرزند استخبارات اسرائیل بود، اما حالا قیام کرد. چرا قیام کرد؟ او هنر یکی بی هنری خود صهیونیسم است و دیگر هنر ایرانی ها بود. آونر کوین از شخصت های اسرائیلی میگه که حماس مخلوق اسرائیل بود، فرزند محاسباتی موساد. چطور از کنترل بیرون شد؟ ایره پاسخش با یک عبارت دیگه اسحاق رابین صدر اعظم سابق اسرائیل میده، میگه تمویلی که ما حماسه کردیم جدیترین اشتباه اسرائیل بود. خب البته ما نکات عمده یک متن تحقیقاتی را که به وسیله یک کاربر معروف تویتری به نام پنسار اهیستوری از هسپانیاست که نشر کردم، من خدمت شما ارائه میکنم که با سایر اطلاعاتی که از دیگه جوانب من داشتم منطبق است. با گزارش هاارتس، روزنامه معروف اسرائیلی، این چیزی است که بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل به نمایندگان پارلمان حزبش گفته. ما کاری کردیم حال به اینجا رسیدیم که حماس داغوش گرفتیم، پروریدیم، یک دم از دست رفت. این روزنامه سنتی ترین روزنامه اسرائیل است. اینمی عبارت به تاریخ 2019 3/11 در دیدار نتانیاهو و نمایندگان پارلمان حزب لیکود بیان شده. این اطلاعات توسط هایم رامون، معاون سابق نخست وزیر، در یک کتاب به نام نگد هارواج ثبت شده در صفحه 417. حماس مخفف یعنی جنبش مقاومت اسلامی در سال 1987 با ابتکار شیخ احمد یاسین تأسیس شد. یک جنبش فوق محافظه کار بود، اسلامگرایی داغ با گرایش سنی که بازوی سیاسی و همچنان شبه نظامی اخوان المسلمین در مصر، در فلسطین بود. ای حماس، ای حرکت با لطف اصطلاح لفاظی های آتشین اما هنگ با خشم فلسطینیان در طول اما انقلاب اول علیه اسرائیل که انتفاضه میگن، یک قیام مردمی را علیه جنایات و سوء استفاده اسرائیل برپا کرد و در سالهای 1987 تا 1993 که می 5-6 سال شود حمایت گسترده مردمی را کسب کرد. حمایت دیگه حماس کی بود؟ ای خود در داخل بود. حامی دیگه حماس خود اسرائیل بود. چرا؟ تضعیف سازمان فتح بر رهبری یاسر عرفات یگانه انگیزه بود که اسرائیل واداشت حماس تقویت بکنه در برابر او. خب البته میفهمم که سازمان فتح یک سازمان چپ ملی سکولار است و رهبری یاسر عرفات خال محمود عباس است. وقتی که حماس اسرائیلی را تقویت کرد به عنوان یک شاخه نیابتی، استراتژی تفرقه بیانداز حکومت کن بخیه همونطور اجرایی شد. حمایت از حماس باعث ایجاد شکاف بین ملی گرایان و اسلام گرایان فلسطین شد.
یکی در مقابل دیگه دیگه چی شد؟ صفارایی کردن. اسرائیل بسیار خوشحال بود که اینا شق زدیم، یک برای همیشه یک پاره یک بدنه دیگه، یک دولت که ضعیف موجه باشه، یعنی ما یک شق دیگه همراه ما سیره به عنوان یک گروه نیابتی همیشه امر و نهی میکنیم، خلاص چیزی به نام قدرت ملی فلسطین در کنار دولت اسرائیل دیگه شکل نمیگیره. این اشتباه خام اسرائیل در و در کرد. حالا که میبینیم این روند در دهه 1970 شروع شده، یعنی ببینید آزالی هم نیست، تقریبا 53 سال است، زمانی که اسرائیل به احمد یاسین او پسان که خود اسرائیل او را کشت، او که در ویلچر که بود او کراچیگا که مایوین، او روحانی برجسته اخوان المسلمین امو وقت در وقت اجازه داد که انجمن اسلامگرایان جور کنه. ای انجمن اسلامگرایان امو ال اسلامیه مجامع ایچی بود که مقدمه حماس بود، حماس اون از امو وقت تولد شده بود، ای را ثبت کرد به اصطلاح ما شما راجستر کرد فعالیت شروع شد. اسرائیل فعالیت پروژه های انجمن اسلامگرایان تامین مالی هم میکرد امورا، حتی بعد از تأسیس رسمی حماس به عنوان یک جنبش سیاسی اسرائیل همچنان بر از اونها اجازه میداد که در نوار غزه علنی فعالیت داشته باشند، داله که جنبش فتح سرکوب میکرد، او ملیگرایان و سکولارا را سرکوب میکرد، پایگاه عرفات در کرانه باختری و لبنان بیخی زد از بین برد. خب اینجا دیگه مشارکت اسرائیل در ایجاد حماس توسط چندین منبع دولتی اسرائیل تایید شد، رسمی است. یک موردش اسحاق سگوف والی مثلا خب فرماندار نظامی اسرائیل در غزه است که به نیویورک تایمز تایید کرد که بله براستی اسرائیل بودجه را در اختیار اخوان المسلمین قرار داد. سرهنگ دیوید هاچام استراتژیست ارتش اسرائیل در غزه، ای آدم هم وجود اینمی انتقالات تایید میکنند. آونر کوهن که از اون اول نقل کرد قول کردم مشاور امور مذهبی در غزه بود، حماس هم مخلوق اسرائیل معرفی میکنند. عرفات یا سر عرفات خودش اینمی عین ارزیابی را داشت، او گفته بود که مخلوق اسرائیل است حماس، عرفات در زمانش. استراتژی خب استراتژی تفرقه به انداز حکومت کن خوب صحیح جا افتاده بود و جواب میداد. اسرائیل خیلی خوش بود. تامیل از یک قصه میکنه. سازمان فتح در سر عملات نظامی اسرائیل ضعیف شد، بسیار تلفات هم داد. قدرت حماس هم در جانش انداخته بود. مجبور به دادن یک سری امتیازات شد. چی امتیازاتی؟ که از مبارزه مسلحانه انصراف کرد، مجبوری حماس را جانش انداخت و خودش هم زد. اسرائیل به رسمیت شناخت، راه حل دو دولت را پذیرفت، راه حل تأسیس دو دولت، اما اسرائیل که در توافقات اولیه پذیرفته بود که دو دولت باشه به وعده خود عمل نکرد، نمان که دولت شود پالوش. در عوضش حماس تقویت کرد تا همیشه یک شق و یک شکاف باشه که این دولت نشه. اینمی مسئله باعث نامیدی شدید مردم فلسطین از سازمان فتح شد که هم امتیاز دادی هم نتونستی امتیاز برای فلسطینی ها برای داشتن یک دولت بگیری، به خاطر از اونا به این نظر بودن که امی حزب از روی
اشتباه محاسبه بدون از اینکه چیزی از طرف مقابل بگیره امتیازات زیادی داد به اسرائیل. مردم مایوس شد. مایوسی مردم یک طرف که حماس با راه اندازی بیانیه های رادیکال و رد خواسته های اسرائیل تانست که امی مایوسی را امی این به اصطلاح افکار عمومی کنار گذاشته شده را به نفع خود دوباره جلب بکنه، علیه اسرائیل و بیانیه های رادیکال دست زد. یعنی تانست که خشم فلسطینیان به طرف خود جلب بکنه، فرو بنشانه. ترور شیخ یاسین توسط ارتش اسرائیل به حمایت های بیشتر فلسطینی ها هم دامن زد. وقتی که او طرف سازمان فتح اسرائیل ضعیف ساخت، ایرام نماند که کلان شود، خود حماس هم نماند که او را که من خور ساختم به معنای کلان ساختن تو نیست. شیخ یاسین ترور کرد، اما بسیار مردم چی کرد؟ از مجبوری به دامن حماس افتادن، یعنی ناجی خود حماس قیاس کردن که در انتخابات 2006 منعکس شد، یک دم به انتخابات برنده شد حماس با کسب 76 کرسی از 132 کرسی شورای قانونگذاری فلسطین. این پیروزی قاطعانه بود و سازمان فتح هم 43 کرسی را به دست آورد. خب انشاب آمد که از زمان مرگ عرفات شروع شده بود این انشاب، حال اجتناب ناپذیر شد، تبدیل به یک جنگ داخلی شد. تا این لحظه را دیگه اسرائیل کاملا همینطور شیر و روغن، این معامله مثل شیر و روغن به جانش به اصطلاح مردم و ما شما میفارید. خوش بود. جنبش فلسطین به دو هسته تقسیم شد. فتح، سازمان فتح در کرانه باختری، حماس در کجا؟ در غزه. یعنی اسرائیل هم او رو کنترل میکنه هم ایران. تا از تاسیس یک دولت واحد در کنار خود چی کنه؟ جلوگیری بکنه. تال کرد دیگه. حال ظهور حماس برخی علاقات اسرائیلی رو امو وقت نگران کرد که دیگه رقم از شما محاسبیتان آیندهش چی خواد بود. بخشی از بیروکرات ها مجبور به انتقاد از خود شدن که ولی این کار ما کردیم در حد زدن نتیجه کار دچار تشویش شده بودن که کاری که شما کردیم یا عاقبتش چی خواهد بود. اسحاق رابین صدر اعظم سابق اظهار داشت که تأمین مالی حماس جدیترین اشتباه اسرائیل بود. بعضی از رهبرهای راست افراطی اسرائیل مگر برداشت کاملا متضاد داشتند. چطور؟ خودش راست افراطی میگه که نه، حماس یک ابزار مفید برای هدایت اسرائیل به سمت رادیکال سازی، تشدید سرکوب علیه فلسطینیا و گسترش استعمار در سرزمین های اشغالی است. ای به نفع ماست. شما تصور بکنید، یعنی تو یک اسرائیل که امروز به این روزگارش به اینجا کشیده، خب یعنی توی کپا بود. و چیزی که ما میخواستم در برنامه قبلی یک عبارت بود بسیار جالب آنتونیو گوترش نقل کردم، سرش برنامه گرفتیم. این حال ما کمی اروپایی میگیریم، اما علتی که آنتونیو گوترش نگفت و گفت باید گفته شود، این چیزایی که حال ما در این برنامه میگیم. در سنده که در سال 2007 توسط ویکیلیکس افشا شد، آموس یادلین رئیس اطلاعات نظامی اسرائیل اعلان کرد که اسرائیل خوشحال خواهد شد که اگر حماس غزه را تصرف بکنه، به خاطر از اینکه به ارتش اسرائیل اجازه میده
با غزه به عنوان یک نهاد سیاسی متخاصم رفتار بکنه و در این حال مدیریتش بکنه که کلان هم نشه، اما به عنوان یک خار بغل به سازمان فتح باشه و هیچ وقت رشد نکنه به عنوان یک دولت. یادلین اهمیت روابط بین حماس و ایران به عنوان یک موضوع بی ربط تلقی میکرد. گفته بودن که ای حماس کم کم به ایران نزدیک شده و اینا بسیار دست کم گرفتن. گفت نه، تا وقت کدام بندر عقبه یا بندر ارتباطی، ما خود در محاصره کامل ما است و کدام بندر دسترسی ندارند. ایران که کد از یا کدام مناسبات تماس های هم داشته باشه چه از دستشان میه. اسرائیل دینیش اشتباه کرده بود، هم در اول اشتباه کرده بود، حال اشتباه خود با یک اشتباه دیگه فرقی تر ساخت. اینا استخبارات ایران سپاره و استراتژی از رو دست کم گرفته بودن. اینمی فکر که تقویت حماس بر اسرائیل مفید است در زمان دولت بنیامین نتانیاهو، اینمی صدر اعظم فعلی به وجود آمد، اینمی این فکر کاملا جا افتاد، رسمی شد. قال هر طرف خود میزنه میگه که من علیه تروریسم جنگ میکنه و بی محابا مردم غیر نظامی را قتل عام کرده میره، هنوز هم جنگ شروع نشده. یعنی به کار خود این می آدم است. محاسبه اسرائیل بر روی اینمی فرضیه استوار بود که تقویت حماس از اتحاد مجدد مقاومت فلسطین جلوگیری میکنه، هر گونه توافق صلح غیر قابل اجرا میکنه و یعنی به اسرائیل بهانه میده که سرزمین های فلسطین، یعنی با استفاده از تنش و کشاکشی که دیتا بین خودشان وجود داره، سرزمین های بیشتر فلسطینی را الحاق بکنه به خاک اسرائیل. اما تو رام کرد، ما امروز با زمین های یا گستره پهناوری به نام شهرک نشینان یهودی سر و کار داریم. زمین ها را میتونی که آیست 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 همه گیره بیرون کرد، کلان ساخت سایه خدا. خب شما فکر میکنید که وقت وقت لذت میبردن، اما عواقبش نمیفهمیدن. او اونمو علت است که آنتونیو گوترش ناگفته به او اشاره کرده. بین سالهای 2012 تا 2018 اینمی ناتانیاهو رفت به قطر، بر از او گفت که 1 میلیارد دلار به سازمان های غزه زیر نظر حماس منتقل کنند. 1 میلیارد دلار و نیمی از اون 1 میلیارد دلار همینطور نقد به سازمان حماس داده شده بود. کی داده بود؟ ناتانیاهو، که حالا میگه که من علی تروریسم تو هم چیزایی که دانش میاد. که در فبروری 2019 ای دیگه بسا جالب است، یوسی کوهن رئیس موساد، یعنی سازمان ملی استخبارات اسرائیل، در دوحه با نماینده های دولت قطر دیدار کرد، اونا را قانع ساخت که به ارسال پول به حماس ادامه بدن. با این قیاس که حماس یک شمشیر است که در شکم سازمان فتح سکولارا و چپگرایان سازمان فتح فرو رفته و همیشه او رو زخمی نگاه میکنه. به همین خاطر نتانیاهو در نشست ماه مارچ در مو وقت به حزب خود، حزب لیکود، دستور داد که از انتقال پول به حماس پشتیبانی خود ابراز بکنند. این دستور کار سیاسی به وسیله سرگر گرشون ها کوهن، یکی از اعضای حلقه نزدیک ناتانیاهو، در مصاحبه با واین نیوز تایید شد.
آقای هاکومن گفت که ما باید حقیقت بگوییم. استراتژی نتانیاهو جلوگیری از راه حل دو دولت بود. به همین خاطر اماس به نزدیکترین شریک ما تبدیل شد. ما این کار کردیم. آشکارا حماس یک دشمن است، اما حماس یک متحد است. ما امیدوار هستیم که با این برنامه یک کمکی آن چیزی را که در پس سخن آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل متحد بود کمی روشن شده باشد، که گفت آنچه که حماس انجام داد در قفایش یا در آن سوی ای عملش دلایلی است که باید گفته شود. او اگرچه دلایلی است که به کل تاریخ فلسطین کمی تاریخ یک سویه یک بغله و به اصطلاح بنیاد کجی که گذاشته شده بیشتر به او اشاره داشت، اما ما جنبه دیگه شد بود دیگه قضیه خدمت شما به طور مستند بیان کردم. به طور مستند به خاطر میگم که منابعش بسیار دقیق است. روزنامه هارتس است، توییت های ویکیلیکس است، گزارش انترسپت است همراه با ویدیو و نوشته آرتیگو دی دیمیتری شومسکی در هارتس است که چرا ناتانیاهو میخواست حماس را تقویت کند مستند، و حافظه کوتاه غرب زمانی که اسرائیل حماس برای ایجاد موانع و بدنام کردن یاسر عرفات اختراع کرد مقاله بود از آنتونیو فراری و رئیس موساد از دوحه بازدید کرد و از قطر خواست به کمک های مالی ادامه دهد. گزارش هارتس. این موارد بود که به عنوان موارد کلی اگر ضرورت شد در شرح شناسنامه و به اصطلاح پیگیری حقایق گفته نشده درباره حماس و آنچه جنگش، باز اگر این دل ضرورت باز هم اقدام خواهیم کرد. تا بعد.